بعضی داستان‌ها به جای اینکه ترس رو بهت نشون بدن، آروم آروم وارد ذهن و جونت میشن. نه با جیغ و خون، نه با هیولاهای بزرگ، بلکه با تاریکی همون آدم‌هایی که توی آینه به خودشون ظلم میزنن. تاریکی که از درون میجوشه، مثل گناه، مثل وسوسه، مثل انتقام. حالا تصور کن 3 سریال وجود داره که دقیقاً همین کار رو میکنن. یکیشون قصه دختریه که با شیاطین درون خودش میجنگه وسط دنیایی که دراکولا، فرانکشتاین و دوریان گری با هم زندگی میکنن. یکی دیگهش تو رو میبره به یخهای قطب شمال، جایی که آدمها توی تاریکی مطلق گیر افتادن و یه موجود ناشناخته اونجا منتظرشونه. و آخری مردیه که از مرگ برگشته با جادو، جنون و یه خشم فرو خورده تا تمام لندن رو به زانو در بیاره. این ویدیو درباره 3 سریاله که شاید هیچ وقت نشنیده باشی، اما اگر دوست داری خودت رو بندازی وسط یه دنیای تاریک، عمیق و بیرحم، این 3 همونایین که باید دیدنشون رو شروع کنی. لندن در مه و خون و سایه. اینجا شهریه که هیولاها واقعاً وجود دارن، اما نه فقط اونایی که از توی کتاب بیرون اومدن. توی سریال پنی دردفول دنیای ادبیات کلاسیک با دنیای روان انسان گره میخوره. در کنار دراکولا، فرانکشتاین و دوریان گری با ونسا آیوز آشنا میشیم. زنی که روحش، جسمش و گذشتش درگیر تاریکی و تسخیره، جایی که شیاطین درونت از شیاطین بیرون قوی ترن. ایوا گرین اینجا یکی از بهترین اجراهای تلویزیونیش رو رقم زده. شخصیتی که هم شکننده است هم ترسناکه. اینجا داستان صرفاً یک ترس نیست، یک دعوت به سفر درونی برای مواجهه با هیولای خودته و شاید تنها راه نجاتت تسلیم بودن یا نابودیه. این سریال با میانگین 8.2 از 10 در سایت IMDb و نقدهای تحسین شده در متاکریتیکس و راتن تومیتوز نه فقط از نظر ترس بلکه از نظر پرداخت ادبی، طراحی صحنه و بازی ایوا گرین ستایش شده. خود ایوا گرین بارها به خاطر این نقش در لیست بهترین بازی‌های سریالی دهه قرار گرفته و با اینکه سریال توی فصل 3 به پایان میرسه، اما پایانش مثل یه شعر تاریک تا مدت‌ها توی ذهنت میمونه. برف، سکوت و ترسی که توی استخونت فرو میره. و ترور نه از خون و جیغ بلکه از جنون و انزوا میترسونه. بر اساس یک داستان واقعی 2 کشتی ارتش بریتانیا در قطب شمال ناپدید میشن. اما چیزی که توی این سرما آدمها رو میکشه فقط دما نیست، بلکه ترسیه که کم کم تبدیل به جنون میشه. خدمه ها علیه هم میشن، چیزهایی میبینن که معلوم نیست واقعیه یا نه و در دل یخها موجودی ناشناخته در تعقیب اونهاست. اینجا ترس آروم، زمزمه‌وار و کشنده است، مثل یک کابوس سفید که ازش بیدار نمیشی. و ترور توی فصل اولش تونست با امتیاز 94% از راتن تومیتوز و نمره 8 از IMDb به یکی از underrated ترین سریال های ترس روانشناختی تبدیل بشه. خیلی از منتقدها اونو ترکیبی از ترس ادبی، تاریخ واقع‌گرا و هیولای ذهن انسان دونستن. و برخلاف بیشتر سریال‌های ترسناک، اینجا همه چیز به جای شوک با صبر و پرداخت تدریجی ساخته میشه و همین باعث شده هنوز هم خیلی ها اون رو جزء بهترین های مینی سریال بدونن. جیمز دلینی از مرگ برگشته. کسی که همه فکر میکردن مرده حالا برگشته تا انتقام بگیره. در تابو لندن یک جهنم خاکستریه، فاسد، تاریک و بیرحم. و دلینی هم شکارچیه هم طعمه. توی نگاهش جادو هست، جنون هست و یه خشم خاموش که هر لحظه میتونه فوران کنه. تام هاردی اینجا کم حرفتر از همیشه است، ولی هر سکوتش یه تهدید خالصه. داستانش پر از توته است، ولی اصل ماجرا آدمیه که هیچ چیز برای از دست دادن براش نمونده و وقتی کسی چیزی برای باختن نداشته باشه خیلی خطرناکه.
تابو با بازی خیره کننده تام هاردی و تهیه کنندگی ریدلی اسکات موفق شد با امتیاز 8.4 در IMDb و 80% رضایت منتقدها در لیست بهترین سریال های تاریک دهه قرار بگیره. هم طراحی صحنه و لباسها و هم بازی و فضاسازیش باعث شده منتقدها اونو با سینمای کلاسیک بریتانیا مقایسه کنن. فصل اول کامل تموم شده، اما طرفدارها هنوز منتظر فصل دوم هستن، چون تام هاردی خودش گفته دلینی هنوز کارش تموم نشده. اگه دنبال یه سریال متفاوتی، یه تجربه تاریک، ادبی، ترسناک و انسانی، این ستا انتخاب خیلی خوبی هستن. تابو با انتقام و ضد قهرمان، د ترور با طبیعت و وحشت درونی، پنی دردفول با ادبیات و روانشناسی. هر کدومشون بهت چیزی میدن که تا مدتها فراموشت نمیشه. هر کدوم از این سریال ها یه دنیای مستقل از ترس، تاریکی و انتخابهای انسانی هن. هیولاهایی که میبینی شاید واقعی باشن، ولی اونهایی که توی آینن همیشه خطرناکترن. اگه دنبال سریال هایی میگردی که بعد از دیدنشون تا مدت ها ذهنت درگیر بمونه، این ستا نقطه شروع خوبی هن. اگه سریال مشابه دیگه ای سراغ دارین توی کامنت ها بنویسین و اگه دنبال دنیای تاریک تری هستین حتما سابسکرایب یادتون نره. ممنونم که تا این لحظه همراه سینمولوژی بودید. لایک کردن ویدیو باعث پیشرفت کانال سینمولوژی میشه. ممنون میشم که کامنت بذارید و نظر خودتون رو بگید. حتما همه رو پاسخگو خواهم بود. من احمد هستم و اینجا سینمولوژی.